السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند تلویزیونی سیمای شهری پنجکند. نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. گروه نمایندگان شهری پنجکند با رهبری رئیس شهری پنجکند عبدالخالق خالقزاده از تومن ارگوتی ولایت سمرقند جمهوری ازبکستان بازدید نمود. بیننده های عزیز و ارجمند، حالا گروه ایجادی تلویزیونی سیمای شهری پنجکند در مرکز تومن ارگوتی ولایت سمرقند جمهوری ازبکستان قرار داریم. در زمینه تحکیم همکاری ها بین کشورهای همسایه و دوست تاجیکستان و ازبکستان که با اقدام سروران دو کشور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف عملی می‌گردد. سنه 22 آگوست سال 2024 گروه نمایندگان شهری بوستانی پنجکند تحت راهبری رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده از تومن ارگوت ولایت سمرقند بازدید به عمل آوردند. با این هیئت معاونان رئیس شهر پنجکند، کارمندان مسئول دستگاه رئیس شهر، راهبران واحدهای ساختاری، صاحبکاران و کارشناسان از ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق شامل بودند. پس از استقبال صمیمانه هیئت نمایندگان شهر بوستانی پنجکند در خط سرحد دو کشور، پذیرایی صمیمانه و راهبردی حاکم تومن ارگوت جباروف باتور، هیئت نمایندگان شهر پنجکند نخست مجمع فرهنگی مقبره عارف بزرگ ادیب فارس تاجیک اساسگذار طریقت قادریه غوث الاعظم عبدالقادر گیلانی را واقع در دهه سایغوس تومن ارگوت زیارت نموده از آثارخانه و دیگر انشاءات این جایگاه مقدس دیدن کردند. در ادامه بازدید نمایندگان شهر بوستانی پنجکند با رفت بنیاد بناهای بلند آشانه شهر معاصر ارگوت سیتی، مؤسسه‌های تعلیمی رقم‌های 156 و 154 شناس گردیدند. مورد ذکر است که در دهه کمانگران تومن ارگوت با اقدام بی‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای تاجیکان جهان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان مکتب تحصیلات عمومی رقم 154 با طرح زیبای معماری و شرایط‌های زمان معاصر برای آموزگاران و خوانندگان بنیاد و تحفه گردیده بود که تا به امروز اهل این مؤسسه تعلیمی و ساکنان دهه کمانگران با سرور دولت تاجیکان محترم امام علی رحمان عرض سپاس میکنند. ناگفته نماند که مساحت تومن ارگوت 112,028 کیلومتر مربع بوده. در 120 محله آن 560,000 نفر اهالی زندگانی و کار میکنند. مسئولین حاکمیت تومن ارگوت با ما اطلاع دادند که در اساس قرار حکومت جمهوری ازبکستان بجای سابق جماعت‌های دهات در قلمرو تومن ارگوت 120 محله همچون واحدهای نوی اداره مأموری به فعالیت آغاز نمودند که این نظام مأموری برای رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی بلند برداشتن سطح زندگی مردم همطرفه مساعدت کرد. دوام سالهای آخر مرکز تومن ارگوت محله و دهات اطراف آن با بنیاد صدها انشاءات نوی استحصالی، تجارتی و خدمت رسانی، معماری و منزلی، راه و انشاءات تعینات اجتماعی با نمای زیبای معماری با یکی از منطقه های رشد کرده ولایت سمرقند و جمهوری ازبکستان تبدیل یافته است. بازدید از کارخانه های صناعتی 4 منطقه آزادی اقتصادی تومن ارگوت، روندهای منظم استحصالی واقعاً به صاحبکاران شهر پنجکند تأثیراتی عمیق گذاشت. مسئولین اطلاع دادند که عین زمان
در قلمرو تومانی اورگود 1137 کارخانه‌های کلان، میانه و خرد صنعتی فعالیتی گسترده دارند. در این کارخانه‌ها 170,000 نفر متخصصان و کارگران از جمله دختران و بانوان صاحب کسب با معاش بلند، 3 وقت خوراک رایگان و دیگر امتیازها به استحصالات صنعتی مشغول می باشند. در کارخانه‌های نامبرده اساساً برای بازار داخلی و صادرات با نصب خطهای تکنولوژی کشورهای پیشرفته جهان تجهیزات معیشی، یخدان، پلیت‌های برقی و گازی، درهای فلزی، قالین‌ها، لباس، یخماس، محصولات گیگینی، کارکرد میوه خشک و دیگر محصولات رقابت‌پذیر با صفت بلند و رعایت استانداردهای جهانی استحصال می‌گردد. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده صاحبکاران شهر پنجکین با رهبران و متخصصان این کارخانه‌های صنعتی پیرامون راه و اصولهای تشکیل کارخانه‌های صنعتی، تامین اشیاء خام، متخصصان صاحب تخصص، دستگیری و امتیازها، امکانات تأسیس کارخانه‌های مشترک در شهر پنجکین تبادل نظر کردند. در تومن اورگود با وجود تنقیصی آب در ساحه کشاورزی پیشروی‌های نمایان و آموزنده با مشاهده رسید. ساکنان دیهات تومن اورگود در تل و تپه ها با راه آبیاری قطرگی باغ و تاکزارها بنیاد نموده حاصل دلخواه میگیرند. ضمن شناسایی با فعالیت خواجگی دهقانی فرش فرویتس تاکید شد که راهبریت و متخصصان خواجگی با بنیاد باغ سوپر اینتنسیوی در میدان 110 هکتار سرخانه معاصر با ظرفیت نگهداری 3000 تن میوه و سبزیجات برای 1000 نفر جایهای دائمی و موسمی کار فراهم ساختند. نتیجه های بازدید هیئت نمایندگان شهر پنجکین در حاکمیت تومن اورگود با اشتراک راهبران شهر پنجکین و تومن اورگود، صاحبکاران شهر باستانی پنجکین و تومن اورگود با اشتراک یاردمچی سفیر جمهوری تاجیکستان در جمهوری ازبکستان شادیف مورد تحلیل و بررسی و امضای یک قطار سازشنامه‌های دورنما جمع بست گردید. نخست حاکم تومن اورگود با حاضرین اطلاع داد که امروز ما آماده هستیم با شهر باستانی پنجکین در مجموع با ولایت سوات و جمهوری تاجیکستان همکاری ها را گسترش بخشیم، زیرا امکانات های ما برای صادرات مال و محصولات خیلی خوب است و برای تأسیس کارخانه های مشترک در شهر باستانی پنجکین که یکی از واحدهای ساختاری و معماری نزدیکترین به تومن اورگود می باشد همه طرفه آماده می باشیم. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده باری دیگر برای فراهم آوردن چنین امکانات های روابط دوستی شهر و ناحیه های دو کشور همسایه از جمله شهر پنجکین با تومن اورگود با عنوان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان محترم شوکت میرزیویف عرض سپاس کرد. او اصرار داشت که شهر پنجکین یکی از شهرهای کلانترین در ولایت سوات و جمهوری تاجیکستان به شمار رفته امکانات‌های استحصالات صنعتی و کشاورزی آن می‌تواند برای صادرات به جمهوری ازبکستان و از جمله تومن اورگود پیشنهاد کرده شود. در جریان این ملاقات جانب‌ها از جمله صاحبکاران و کارشناسان دو جانب برای راه اندازی همکاری‌های متقابلا سودمند، استفاده تجربه، امکانات‌های طبیعی، استحصالات صنعتی، کشاورزی، سیاحی، هنرمندی شهر پنجکین و تومن اورگود اندیشه و پیشنهادهای خویش را مطرح نموده بین صاحبکاران سازشنامه‌های هدفناک با امضا برسید. واقعاً بازدید گروه نمایندگان شهر باستانی پنجکین تحت راهبری رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده در تومن اورگود ولایت سمرقند جمهوری ازبکستان با نتیجه های خیلی ثمربخش جمع بست گردید. پس از تماشای یادگاری های تاریخی و
فرهنگی، شناسایی با ساحه کشاورزی، فعالیت کارخانه‌های صنعتی در 4 منطقه صنعتی تومن اورگوت بین صاحبکاران شهر باستانی پنجکین و صاحبکاران تومن اورگوت یک سلسله شرطنامه‌های همکاری با امضا رسیدند. ما امید می‌کنیم که این همکاری‌ها در آینده برای رشد تجارت، استحصال صنعتی و همزمان تامین بازار استعمالی با مال و محصولات یکدیگر نقش کلان خواهد بازید. گزارش عباس همراساده، خیام جورایف از تومن اورگوت ولایت سمرقند جمهوری ازبکستان. در ملاقات یاردمچی کلونی پروکورور شهری پنجکند دلشاد حمیدов با کارمندان کارخانه دولتی فرعی آبرسانی و کانالیزاسی شهری پنجکند مسائل بلند برداشتن معرفت حقوقی موردی بررسی قرار گرفت. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه توجه نمایید. در زمینه نقشه چاره‌بینی‌های پروکوراتوری شهری پنجکین با مناسبت 30مین سالگرد قبول کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان و اعلام شدن سال 2024 سال معرفت حقوقی، ملاقات صحبت‌های کارمندان پروکوراتوری شهر پنجکین در کارخانه مؤسسه‌ها و تهیه برنامه‌های صحوی ادامه دارد. یاردمچی کلان پروکورور شهر پنجکین حقوقشناس درجه 1 دلشاد حمیدов در کارخانه دولتی فرعی آب تامین کنی و کانالیزاسی شهر پنجکین با هیئت راهبری، متخصصان و کارمندان این کارخانه ملاقات دایر نمود. او به حاضرین اطلاع داد که یکی از مقصد و مرام اعلام شدن سال 2024 سال معرفت حقوقی پیش از همه وسعت کارهای ترغیباتی در بین اهالی وابسته به فعالیت ساحه آب تامین کنی و کانالیزاسی می باشد. دلشاد حمیدov همزمان اطلاع داد که باید کارمندان این کارخانه با مردم یک مناسبت خوب داشته باشند. در وقت جمع‌آوری مبلغ‌ها پیش از همه پرداخت غیر نقدی تامین کرده شود. همزمان او اظهار داشت که از بی‌توجهی بعضی کارمندان و ناظران عین زمان قرض اداره از حساب استفاده برندگان آب بیشتر شده است و باید در این سمت کارمندان مسئولیت بیشتری را احساس نمایند. در این ملاقات یاردمچی کلان پروکورور شهر دلشاد حمیدov با یک قطار سوال و درخواست‌های کارمندان کارخانه پاسخ داد. از آنها دعوت نمود که در این سال فرخنده 30مین سالگرد قبول کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان برای بلند برداشتن معرفت حقوقی، آموزش قانون‌ها، سندهای معیاری حقوقی آنها سهم خویش را گذارند. در خاتمه ملاقات سردار کارخانه دولتی فرعی آب تامین کنی و کانالیزاسی شهر پنجکین علیشیر پولازاده برای تشکیل چنین ملاقات با رهبری پروکوراتور شهر پنجکین عرض سپاس کرد و اظهار نمود که هیئت راهبری و کارمندان کارخانه در سال معرفت حقوقی تمام جهد و تلاش‌های خویش را برای باز هم بهتر نمودن خدمت رسانی به اهالی و بلند برداشتن معرفت کارگران و استفاده برندگان آب روانه می‌سازند. گزارش عباس همراساده و خیام جورایف. ضمن نشست مطبوعاتی راهبران و نمایندگان دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکین، کالج‌های آموزگاری و طبی با سوال‌های نمایندگان وسایط اخباری عامه راجع به فعالیت این مؤسسه‌های تعلیمی جواب‌های مشخص دادند. معارف رو در تاجیکستان ساحه افضلیتناک جامعه نامیدند. توجه به رشد این ساحه هم ساله بیشتر و بهتر می‌گردد. ساحه معارف و رشد با سرعت آن در دوران صاحب استقلالی مملکت بسیار نظررس میباشد. شرطنامه‌های سطح بین‌المللی در سمت ساحه معارف با کشورهای خارج، تحصیل جوانان مملکت با کوتا و در دانشگاه‌های با نفوذ عالم،
این ثمره کار خوبی ساحه معارف در ردیف دستور سپارش‌ها و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میباشد. این نقطه چند پیش در نشست مطبوعاتی کارمندان وسایط اخبار عامه با دانشگاه آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجگین کالج اینوواسیونی آموزگاری و طبی قید گردید. مسائل مربوط به این ساحه ضمن نشست مطبوعاتی مورد سوال و جواب‌های مشخص قرار گرفت. نایب اول رکتور دانشگاه آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجگین نصرالله صالحов، سرور کالج طبی محمد مراد سفرов، استاد کالج آموزگاری شیخیمов وابسته به جنبستی فعالیت مؤسسه‌های تعلیمی دوام نیم ساله اول سال روان جواب‌های مشخص دادند. از روی اطلاع نماینده دانشگاه آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجگین برای قبول شدن 2177 نفر داوطلبان دانشگاه مذکور را انتخاب کردند. در دوره اول توسط مرکز ملی تستی 425 نفر، در دوره دوم 133 نفر شامل این بارگاه گردیده دوره سوم سپردن امتحانها در ماه سپتامبر پیش بینی شده است. همزمان داوطلبان زیادی کالج طبی را انتخاب نمودند. در کالج آموزگاری باشند موافق نقشه 342 نفر باید دانشجو قبول کرده شود. الکی در دوره یکم 200 نفر قبول گردید که 168 نفر به شعبه روزانه، 32 نفر به شعبه غایبانه، 128 نفر بودجوی در شعبه روزانه، 13 نفر بودجوی غایبانه، 40 نفر شرطناموی داخل شدند. رهبران مؤسسه‌های تعلیمی اصرار داشتند که سال نو خوانش 2024-2025 را با آمادگی‌های خوب استقبال نموده برای بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم و تربیت تدبیرهای مشخص می‌اندیشند. برنامه را ادامه می‌دهیم. صفت لباس‌های مکتبی تحت نظارت و توصیه‌های مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستان در شهر پنجگین قرار دارد. متوجه باشید به گزارش خبرنگاران ما. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، وظیفه‌گذاری‌های رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده و نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجگین از طرف کارگاه دوزندگی محصول سال روان برای همه مؤسسه‌های تعلیمی شهر و دیهات پنجگین در اساس شرطنامه سر و لباس مکتبی خوش‌صفت دوخته و پیشنهاد گردید. مسئله نظارت صفت محصولات این کارگاه تحت مراقبت و همزمان توصیه و مصلحت‌های مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستان قرار دارد. ضمن صحبت با هیئت رهبری و دوزندگان کارگاه محصول سردار شعبه به معیاردراری و استانداردهانی مرکز علیشیر نورمحمدov باری دیگر تاکید نمود که مقصد و مرام اساسی ما پیش از همه تامین صفت لباس مکتبی می باشد. از طرف مرکز تشخیص منطقوی اگنتی تاجیکستان در شهر پنجگین منتظم در کارگاه دوزندگی محصول کارهای آموزشی و فرماندهی گذرانده میشد. اینچنین سنجش هم گذراندیم سال گذشته و همین سال هم گذراندیم. آید مسئله صفت چنین گفتنی هستم که روز از روز مسئله صفت همین لباس های استحصال شده بهتر شده است. یعنی که امتایی که آوردوسن دوره حجت تصدیق کننده بوده صفت نوکش همین لباس های دوخته شد از روی دوخت همین لباس هایی که دوخته شدن از این مستحکم و طلبات جوابگو طبق حجت معیاری گوستی استاندارد جمهوری تاجیکستان 1110 که سال 2010 تهیه شده است مطابق میباشد. در جریان این گزارش سرور جمعیت مسئولیت محدودی محصول اسدالله مرادلویف با ما اطلاع داد که واقعا سال روان ما 106,000 نامگوی لباس مکتبی آماده کرده نقشه پیشبینی شده را در اساس شرطنامه با شعبه معارف و مؤسسه‌های تعلیمی تامین کردیم و امروز ها نیز ما در اساس فرمایش پدر و مادران و مؤسسه‌های تعلیمی آماده کردن لباس مکتبی را ادامه می‌بخشیم. عبدالله‌زاده مهرانگیز چند سال بوده کار میکنید؟ 4 سال بوده. چه شرایطی کار؟ معاش تو معاش از روی کار همه اشیاء خود میرسه برای کار کردن؟ همه چیز هست؟ خب
لباس مکتب چی می‌دوستون مردم راضی؟ مشاور شعبه معارف شهر پنجکین برنو اشورова ضمن صحبت تاکید کرد که واقعا صفت لباس مکتبی کارگاهی محصول به طلبات جوابگوی می باشد. طی چند سال است که ما فرم یگانه مکتبی رو با همین کارخانه دوزندگی محصول که در خودش حمایت و تصدیقی می‌باشد شرطنامه دارد. همون صحبت تا امروز رئیس همین کارخانه حمایت و تصدیق کوشش میکنند که همین صفتی همین لباس‌ها خوب باشد و نرخش دسترس باشد. از روی اطلاع سردار شعبه به معیاردراری و استانداردانی مرکز تشخیص منطقوی آژانس تاجیکستان در شهر پنجکین علیشیر نورمحمدوف واقعا راهبریت جمعیت مسئولیتش محدود محصول با این مرکز همکاری خوب دارد و در همین زمینه صفت متاعها و آماده کردن لباس مکتبی با طلبات جوابگوی است. باید صفات یکم بار از طرف و هنگام سنجش هم معین گردید که هم از طرف کارگاه استحصالی لباس مکتبی محصول دما کتابی عرض شکایت رو پیشنهاد شد در اونجا یکم عرض شکایت دیده نشد. از این خلاصه میبریم که یعنی که صفتی محصولات استحصال کرده یا لباس دوخته شده به طلبات جوابگوی میباشه. هنگام این متاع خریداری کردن از ما مسئولیت پرسیدن که باید چه متاع خریداری کنه. هنگام خریداری متاع گفتم من پیشنهاد کنه تو اول حجت تصدیق نشه. رفته حجتاش دیده در اساس همون حجتا با ما این لباسای استحصال شده با سرتیفیکات مطابقت پیشنهاد کنیم. ضمن صحبت چند نفر والدان نیز اظهار داشتند که در مرکز تجارتی و خدمترسانی عبیدالله که اینجا یارمارکه فروش لباس مکتبی و لوازمات خانش تشکیل کرده شده است تمام شرایط ها فراهم آورده شده است و آنها از صفت خدمترسانی و صفت لباس مکتبی قناعت بخش می باشند. گزارشی عباس همراساده و شاه حسین صالحов. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر شاد و پیروز باشید.